سلام دوستان، من سیاوشم، اینجا سی ویوز. امروز قراره از هانوفر حرکت کنیم به سمت هارت که یک سدی اونجا هستش به نام وندفورد. قراره بریم اونجا اون سد رو ببینیم و قراره سوار قایق شیم، اون منطقه رو بگردیم و بعد بریم به سمت یکی از قسمتایی که اونجا زغال میسازن، زغال سنتی. پس با من همراه باشید. بعد از 2 ساعت و نیم اتوبوس سواری بالاخره ما رسیدیم به منطقه وندورف تو قسمت هارت. حالا قراره یه قسمتی رو پیاده روی داشته باشیم و بعد برسیم به اونجایی که باید سوار قایق بشیم. پس ما همراه باشیم. وندفورد جایی در قلب رشته کوههای هارتسه. در نگاه اول شاید فقط یه دریاچه معمولی به نظر بیاد، ولی پشت این آب‌های آرام یکی از مهمترین سازه‌های مهندسی آلمانی پنهان شده. اینجا بخش پایینی این سیستم عظیم سده، جایی که آب از اون بالا از بلندترین سد آلمان به این حوضچه میریزه و دوباره به سمت پایین پمپ میشه. این سد بین سالهای 1957 تا 1964 ساخته شده. هدفش این بوده که جریان آب سد بالادست رو کنترل کنن و برای نیروگاه برق تولید کنن. حجم این دریاچه چیزی هولوش 7 میلیون متر مکعبه. سطحش هولوش 78 هکتاره. این منطقه فقط یک سد نیستش، جایی واسه استراحت، قایق سواری، ماهیگیری، زیپلاین. قراره رو آبهای همین دریاچه سوار یک قایق چوبی بشیم. الان باید این مسیر رو بریم به سمت پایین تا برسیم به محلی که باید سوار قایق بشیم. ساختار قایق‌ها عین یک کلبه شناور میمونه، یک کلبه چوبی با یک سایبون. همونجوری که گفتم این قایق‌های چوبی رو بهش میگن فلوس. یه جور قایق سنتی چوبیه که باهاش میریم رو دریاچه گشت میزنیم. ناهارم قراره رو همه قایق رو دریاچه بخوریم و سفرمون تقریباً 1 ساعت و نیم طول میکشه. کاپیتان شروع میکنه به صحبت کردن راجع به این سد و این دریاچه و توضیحاتی راجبش میده که الان من یک سریشون رو بهتون دادم و اینکه بعد از اونم یک نفر هستش که اینجا ساز میزنه و میخونه و بعضی موقع بقیه هم باش همراهی میکنه. واسه ناهارم 2 تا منو دارن، یکیش ماهی دودیه و یکیش استیکه که من ترجیح دادم استیکش رو بخورم. ماهیش خیلی خوش بود. این دیوارهای 100 سالها بود که کثیف شده بود. قرار بود تمیزش کنن، اما به جای اینکه پاکش کنن یه هنرمند اومد و از اون لکه‌ها طرح‌های این پروانه‌ها رو بیرون آورد. انگاری که از دل آلودگی زیبایی متولد شد. بعد یکم این زیبایی هزینه ساز بود. اون نقاشه با تیمش که اومد اینجا این کار انجام داد 14 روز طول می‌کشه این دیوارها رو تمیز کنه و برای این 400,000 یورو می‌گیره. این هم از تور قایقمون تموم شد. حالا قراره بریم یه منطقه هستش میگن کولغای، همون جایی که به صورت سنتی زغال درست میکنن. حالا از این اول پل رد شیم تا بعدش. قبل از اینکه برق و گاز بیاد، زغال چوب یکی از مهمترین منابع انرژی تو آلمان بوده، مخصوصا تو منطقه هارت، چون اینجا پر از جنگل و چوبه. زغال واسه خیلی چیزا اینجا استفاده می‌شده. برای ذوب فلز تو کارخونه‌های آهن و فولاد، برای شیشه سازی، برای حرارت دادن خونه‌ها و حتی برای داروسازی. اون موقع هنوز زغال سنگ صنعتی زیاد استفاده نمی‌شد و این آدمایی که اینجا کار می‌کردن، زغالا رو درست می‌کردن، ستون اصلی اقتصاد جنگل. اما شرایط زندگیشون خیلی سخت بوده. اینا وسط جنگل زندگی می‌کردن کنار همین تپه‌های زغال که بهشون میگن اردمایله. بعد شب و روز بیدار می‌موندن چون آتش نباید خاموش می‌شد، از طرفی نباید زیاد می‌سوخت. اگر اکسیژن زیاد می‌رسید چوب کاملا می‌سوخت و دیگه زغال تولید نمی‌شد. برای همین اینا مجبور بودن یه جورایی نگهبان آتش هم باشن. شبا کنار آتش می‌خوابیدن و با همون دود و همون خاک، همون بوی چوب سوخته از خواب بیدار می‌شدن و زندگی می‌کردن. واقعا خانواده‌هاشون هم باشون تو همین جنگل زندگی می‌کردن. بچه‌ها همینجا بزرگ می‌شدن. عملاً 1-2 فصل از سالو همینجا بودن و یاد می‌گرفتن که چجوری چوبو می‌سوزونن.
یه سری اطلاعات راجع به این کلبه که پشت سر منه. این کلبه برای فصلی که میخواستن این کار انجام بدن، این زغالا رو بسازن، از زمستون شروع میشده. یعنی میومدن زمستون به مساحت 1 کیلومتر مربع زمین رو میگرفتن، چوبا رو قطع میکردن و بعدش شروع میکردن پروسه رو داخل بهار انجام دادن که این زغالا رو بسازن. اینجا هم نمونه از اون ابزاریه که اون موقع برای حمل و نقل ازش استفاده میکردن، برای حمل این چوبا. و بعدش هم زغالا. یه توضیح راجع به این نمونه گرفتن زغال بگم. اون چوبایی که شیره دارن، واسه گرفتن شیره پروسش همون پروسه درست کردن زغاله، ولی با این تفاوت که میان این رو روی این سنگه میذارن و زیرش یه دونه ظرف میذارن که اون شیره ها تو اون پروسه، تو اون فراینده از چوبا خارج شه، بریزه تو اون ظرفه. این شغل از نسل به نسل دیگه منتقل می شده و یک شغل با افتخاری بوده و دلیل اهمیتش تو این منطقه اینه که منطقه هارتز پر از معادن فلز، آهن، مس، نقره و برای ذوب این فلزات نیاز به حرارت بالا داشتن. اونم فقط با زغال چوب امکان پذیر بوده. حتی میگن که پادشاه آلمان اون زمان دستور داده بوده بخشی از جنگل فقط برای زغال سازی استفاده بشه تا معدن‌ها از کار نیفتن. از طرف دیگه زغال چوب کاربرد درمانی هم داره. تو طب قدیم ازش برای سم‌زدگی بدن استفاده میکردن. تو داروخونه هم یه نوع اکتیو کل کربن فعال هم میفروشن که از همین زغال درست میشه. برای معده و حتی فیلتر کردن آب ازش استفاده میکنن. یه دونه شیشه کوچولوش هم من گرفتم. تو مسیری که داریم برمیگردیم به هانوفر اومدیم سدی که آب هانوفر رو تامین میکنه و میشیدید که آب اینجا چقدر کمه. سلام، صبح بخیر. امروز داریم میریم به دیدن یکی از موزه های روباز، یکی از خاص‌ترین موزه های روباز آلمان. اسمش هست دینو پارک موشنهاگن، یه پارک دایناسوراست که از ماکت های دایناسورا تو عصرهای مختلف که هلوش 300 تا ماکت هستش و یه سورپرایز هم داری اونجا واسه. بعد از تقریباً هلوش 1 ساعت رانندگی از هانوفر رسیدیم به دینو پارک. با ما باشید. اینم از تیکتمون که باید اینجا اسکن کنیم که بریم اونور. این مدل‌های دایناسوری که اینجا قرار دارن فقط برای سرگرمی نیستن، بلکه کاملا بر اساس تحقیقات واقعی دانشمندا ساخته شدن. استخوان‌ها و فسیل‌ها رو دقیق اندازه گرفتن، با کمک کامپیوتر شکل بدنشون و پوستشون و حتی رنگ تقریبیشون رو بازسازی کردن. بخوایم دوران زمین‌شناسی رو به دوران‌های مختلف تقسیم کنیم، دایناسورها در دوره مزوزویک یعنی 250 میلیون سال پیش تا 66 میلیون سال پیش زندگی می‌کردن که این دوران خودش به 3 دوران دیگه تقسیم میشه: دوران تریاسیک، ژوراسیک و کرتاسه. مسیر پارک هم طبق ترتیب زمان طراحی شد، از دوره تریاس که اولین دایناسورها ظاهر شدن تا دوره ژوراسیک که زمین پر از گونه‌های عظیم شده بود و در دوره آخر هم که کرتاسه است که دایناسورها کم کم منقرض میشن. از نکات جالب این پارک اینه که اومدن بر اساس آخرین دستاوردهای علمی، تحقیقاتی که کردن، کشفیاتی که کردن، اومدن این ماکت‌ها رو طراحی کردن. یعنی ماکت‌ها رو اومدن بروز کردن.
این پارک تقریباً مسیر پیاده روی که داره هولوش 2.8 کیلومتره که توش همونجور گفتم 300 مدل ماکت هستش و به علاوه اون سورپرایزی قرار بریم ببینیم. این یه چیزی بین قورباغه و ماره. حالا ببینیم اجداد کدومشون هستش. دیگه این که گفتن نداره دیگه اجداد چی هستن. یه نکته دیگه درباره اینجا اینه که این منطقه واقعا محل کشف فسیل‌های واقعیه، نه یه پارک مصنوعی معمولی. داستانش هم این بوده که سال‌ها پیش یه سری کارگر داشتن توی منطقه خاک برداری می‌کردن و یه سری ردپا روی سنگا پیدا می‌کنن. بعد می‌فهمن که اون ردپاها واقعا مربوط به دایناسورایی هستن که حدود 130 میلیون سال پیش اینجا زندگی می‌کردن و از همینجا رد شدن. اون ردپاها هنوزم اینجا. وقتی از نزدیک می‌بینیشون یه لحظه واقعا مغز آدم هنگ می‌کنه. چون میفهم یه موجود بیستونی همین جایی که ما الان واسطادیم راه رفته و زندگی کرده و بعد از میلیون ها سال ردپاش هنوز باقی مونده. بعضی از این ردپاها مربوط به دایناسورهای شکارچیه، بعضی هم مربوط به گیاهخوارهای بزرگه. دانشمندا از همین ردپاها تونستن حدس بزنن که اون موقع‌ها اینجا یه دشت ساحلی بوده نزدیک به دریاچه یا مرداب بزرگ که دایناسورها واسه آب خوردن میومدن اینجا. بعد از بارون گلا سفت شدن، ردپاها توش مونده و با گذشت زمان فشار زمین تبدیل به سنگ شدن. همین باعث شده اینجا یکی از مهمترین سایت‌های فسیلی شمال آلمان باشه. بعد از اون کشف بزرگ بوده که تصمیم میگیرن اطرافش یه دونه پارک آموزشی بسازن تا مردم بتونن با چشم خودشون ببینن زندگی روی زمین چجوری بوده، از ماهیای اولیه گرفته تا دایناسورهای عظیم و پرندگان باستانی. اینم از پدر بزرگ طاووس. تو این کادر درگیری یک دایناسور گوشتخوار و گیاهخوار رو داریم. اینجا بچه‌ها مشغول شکارن. سر صدا نکنیم. واسه اینکه ارتفاعش رو نشونتون بدم الان میرم پایینش رو میسم. من قدم 1.95 ببینید زیر شکمش هم نمیرسم. این بقایای استخون اومدن بازسازی کردن. اینجا رو میبینم یاد جوراسیک پارک میفتم این صحنه رو، یاد فیلم جوراسیک پارک. فسیل این حیوان رو پیدا کرده بودن که فکر میکردن تک شاخ وجود داره. این جد مرغ ترکس. اینجا هم یه کلبه با انواع وسیله شکار، کمان، ماهیگیری، لوازم صید و همچنین لوازم آسیاب. جالبه. اینجا علاوه بر این مدلایی که هستن یه کارگاه آموزشی داره که بچه‌ها میتونن با ابزار مخصوص خاک برداری کنن و دنبال فسیل‌های مصنوعی بگردن که ما دیگه اون قسمت نرفتیم. حالا وقت گفتن اون سورپرایز است. این زمینی که این پارک توش قرار داره زمینی که قبلا دایناسورها واقعا توش زندگی میکردن و الان قراره بریم داخل این محوطه مسقف که اونجا یه سری ردپای دایناسورهاست که از هولوش 150 میلیون سال پیش به جا مونده. چیزی که باعث شد من بیام تو این پارک و این پارک رو ببینم این ردپاهای واقعی دایناسورها بود که مربوط میشه به 130 تا 150 میلیون سال پیش و واقعا خیلی حس جالبی داره. موقعی که آدم توش راه میره یه دست میزنه به این ردپاها یه حس عجیب غریب داره، انگاری که آدم تو زمان سفر میکنه. خیلی حال میده. الان جاییه که خیلی هیجان دارم چون میتونم ردپاشون رو لمس کنم با هم بشه. اگه تو آلمان هستید و میخواید بیاد اینجا بهتر این کار رو صبح خیلی زود انجام بدید چون صبح خیلی زود خیلی خلوت‌تره، بهتره.
امروز واقعا تجربه متفاوت بود. از اون لحظه که وارد شدیم و اون دایناسورها غول‌پیکر رو دیدیم تا وقتی رسیدیم به اون ردپای واقعی که میلیون‌ها سال قدمت داشتن، همه چیز یه حس عجیب و غریب داشت. راستش رو بخواین دینوپارک فقط یه جا واسه دیدن دایناسورها نیست. دقیقاً یادآور اینه که دنیا یه مسیر طولانی رو طی کرده تا به ما رسیده. وقتی کنار یه موجود 13 متری وامیستی که یه زمانی روی زمین راه میرفته و زندگی میکرده، ناخودآگاه آدم میبینه چقدر میتونه کوچیک باشه در مقابل این موجود و به اینکه زندگی چقدر بزرگتر از روزمرگی ما هست. پشت سر من اینجا بقایای ماموتاست، استخوناشونه، اسکلتایی که ازشون به جا مونده. اینم بیبی ماموته، احتمالا مادرشه. یه سوالم واسه شما دارم، حدس بزنید این بقایای چه جونوریه؟ بایسون یه نوع بایسون منقرض شده است، همون اجداد بایسون‌های آمریکایی امروزی، ولی با بدن بزرگتر و شاخ‌های بلندتر که گاهن با گاومیش و بوفالو هم اشتباه میگیرنشون. حالا داستان جالب اینه که یکی از اینها معروف بوده به بلو بیب یا همون بچه آبی. حدود 36000 سال پیش مرده بوده و این معدنچی تو آلاسکا اینو پیدا میکنه. این مومیایی تو یخ پیدا میشه. وقتی داشتن درش میآوردن، پوستش به خاطر تماس با هوا آبی شده و از اونجا بهش میگفتن بلو بیب. حالا قسمت باحال داستان اینه که وقتی تیم دانشگاه آلاسکا داشته مومیایی رو واسه نمایشگاه آماده میکرده، یه تیکه از گوشت گردن رو بریدن و برای جشن موفقیتشون همون رو پختن و خوردن. یعنی رسما یه استیک 36000 ساله رو خوردن. از این دستگاه‌هایی که پشت سر من هست همه جا تو آلمان پیدا میشه که جای دیدنی و اینا، تو مرکز شهر و اینا شما میتونید سکه بذارید توش و یه یادگاری از اون مکان رو واسه خودتون هک کنید. با چرخوندن این دسته و گذاشتن پول اینجا میتونید یادگاری خودتون رو داشته باشید. میشه رفت استخونای ماموتا رو با آیشون رو لمس کرد. با منم رو بشید. حس عجیبی داره. این پشت سر من جاییه که این مدل‌ها رو اینجا طراحی میکنن، بازسازی میکنن، بروزرسانی میکنن. البته هنوزم رو فسیلایی که پیدا میکنن، رو سنگایی که پیدا میکنن تو این قسمت کار میکنن که اونا رو دوباره تو موزه قرار بدن. این بودش از دینوپارک اینجا و ما دیگه الان میریم به سمت قسمت فروشگاه و بعد تمام میکنیم ولاگو. همونجور که اینجا بودید اینجا دندونای واقعی رو میفروشه. کوالیتی A، کوالیتی B. خب منم از اینجا یه دونه مگنت برداشتم و یه دونه دندون موزازاروس. اینم پایان ولاگ دینوپارک. خداحافظ.